حضرت نوح یکی از پیامبرانی است که نامش 43 بار در قرآن ذکر شده و یک سوره نیز به نام او است. او اولین پیامبری بود که کتاب و شریعت مستقل داشت. نام اصلی او عبدالغفار بود، اما به دلیل گریه‌ها و ناله‌های بسیار به نوح معروف شد. مرکز دعوت و رسالت او عراق و شام بود. حضرت نوح 2500 سال زندگی کرد. 850 سال پیش از پیامبری، 950 سال در حال هدایت مردم، 200 سال مشغول ساخت کشتی و 500 سال پس از طوفان زندگی کرد. حضرت نوح در زمانی مبعوث شد که مردم در بتپرستی و فساد غرق بودند و به شدت به عادات نادرست خود پایبند بودند. آنها حتی فرزندان خود را پیش نوح می آوردند و به آنها می گفتند از سخنان این پیرمرد نترسید، به او گوش ندهید و فریب سخنان او را نخورید. اما حضرت نوح به توهین‌های آنها اعتنایی نمی کرد و شبانه روز مردم را به سوی خدا دعوت می نمود. حضرت نوح به خدا عرض کرد: پروردگارا، شب و روز قومم را دعوت کردم، اما هرچه بیشتر دعوتشان میکنم بیشتر از من دوری میکنند. گاهی مردم آنقدر نوح را میزدند که بر زمین میافتاد، اما هنگامی که به هوش میآمد و قدرتش را باز میافت، بدنش را میشست و دوباره دعوت مردم را آغاز میکرد. او با تلاش بی‌وقفه و استقامت خستگی ناپذیر برای نجات مردم از جهل و بتپرستی میکوشید، اما هرچه هشدار میداد تأثیری بر آنها نداشت. آنها حتی با تکبر میگفتند: ای نوح، خیلی با ما بحث کردی، اگر راست میگویی عذابی که ما را تهدید میکنی بیاور. در این هنگام از سوی خدا به نوح وحی شد: جز کسانی که ایمان آوردن دیگر کسی از قوم تو ایمان نخواهد آورد. سپس خداوند فرمان ساخت کشتی را به نوح داد. نوح طبق دستور خدا به ساخت کشتی پرداخت و مدت زیادی را صرف آن کرد. این کشتی بسیار بزرگ بود، 800 ذراع طول، 500 ذراع عرض و 80 ذراع ارتفاع داشت. کشتی 3 طبقه داشت: حیوانات در طبقه اول، انسانها در طبقه دوم و پرندگان در طبقه سوم قرار داشتند. این کشتی در صحرای کوفه ساخته شد. در طول ساخت کشتی مردم نوح را مسخره و اذیت می‌کردند و می‌گفتند: کشتی در بیابان چه فایده‌ای دارد؟ اما نوح پاسخ می‌داد: روزی می‌آید که ما شما را مسخره خواهیم کرد. زمانی که کشتی آماده شد و طوفان رسید، خداوند به نوح فرمان داد که همراه با اهل ایمان سوار کشتی شوند. هنگامی که نوح و مؤمنان سوار شدند، تنوری در خانه نوح به جوش آمد و آب از زمین فوران کرد. آب از آسمان باریدن گرفت، اما نه به صورت باران، بلکه مانند سیلی عظیم که بر زمین فرود آمد. زمین به آبشاری عظیم تبدیل شد و باد شدیدی از همه جا می‌وزید. طوفان همه جا را گرفت و همه موجودات خارج از کشتی غرق شدند. فرزند نوح که کنعان نام داشت نیز در حال غرق شدن بود. نوح از داخل کشتی او را صدا زد: پسرم، سوار کشتی شو و با کافران مباش. اما کنعان با غرور پاسخ داد: به کوهی پناه میبرم که مرا از آب محافظت کند. نوح گفت: امروز هیچ پناهی در برابر فرمان خدا نیست جز برای کسی که خدا بر او لعنت کند. آب سراسر زمین را پوشاند و کنعان غرق شد. نوح با اندوه گفت: پروردگارا، پسرم از خانواده من است و وعده تو درباره نجات خانواده هم راست است. خداوند فرمود: او از خانواده تو نیست، زیرا عمل او ناشایست بود. از من چیزی که از آن آگاهی نداری نخواه. کشتی نوح 6 ماه روی آبها سرگردان بود و به نقاط مختلف جهان از جمله مکه به اطراف کعبه رسید. سپس خداوند فرمان داد: ای زمین، آب خود را فرو ببل و ای آسمان، باران را نگهدار. آبها فرو نشست و کشتی بر کوه جودی قرار گرفت. پس از پایان طوفان خداوند به نوح وحی کرد: ای نوح، همراه با مؤمنانی که با تو هستند در سلامت فرود بیایید. نوح و 80 نفر از مؤمنان پیاده شدند و شهری به نام مدینة سمانین را در سرزمین موصل ساختند. از همان 80 نفر نسل بشر دوباره افزایش یافت.